بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جانی شارجه، خدمت یکی شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما هستم. ما همچنین در مورد آداب روز جمعه صحبت میکنیم و به بعضی از این آداب اشاره کردیم. از دیگر آداب روز جمعه اینه که انسان سعی کنه که صف اول به دست بیاره، یعنی حریص باشه برای به دست آوردن صف اول و نزدیک شدن به امام، چون اجر این عمل بسیار زیاده. مادامی که شخص نمازگزار در صف اول قرار میگیره و به امام نزدیک میشه، این اجر عظیمی داره. رسول خدا صلی الله علیه و سلم در این باره میفرمایند که ان الله و ملائکته یصلون علی الصفوف المقدمه، و در روایت اومده الاولا، یعنی علی الصفوف الاولا. میگه به درستی که خدا و فرشتگانش درود میفرستند بر صفهای مقدم نماز، یا در روایتی صفهای اول نماز، یعنی صف اول، دوم، سوم، اینا هر کدوم به حساب خودش اجری داره. صف اول بهتر از صف دوم، صف دوم بهتر از صف سوم، صف سوم بهتر از صف چهارم، همینطوری. پس صفهای جلوی پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند که به درستی خداوند و فرشتگانش بر صفهای اولی در نماز درود میفرستند، اون نمازگزارانی که در صف اول هستند. پس این خیلی عمل بسیار عظیمی است که انسان در صف اول نماز بشینه. همچنین از دیگر آداب گوش دادن به خطبه نماز جمعه و صحبت نکردن و کارهای بیهوده انجام ندادن. امروزه همه ما این امر رو تجربه کردیم و تجربه هم میکنیم و باز هم اتفاق میفته که در روز جمعه و در نماز جمعه یه مرتبه ببینیم ناخودآگاه صحبت میکنیم، حرف میزنیم با بغل دستیمون، و این درست نیست، اشتباست. انسان باید گوش بده به امام، اون خطیبی که خطبه میخونه، و کارهای بیهوده رو انجام نده. حالا شما اتفاقی براتون افتاده یا اتفاقی حاصل شده، لازم نیست که سر و صدا را بیندازید و کارهای بیهوده انجام بدید. اون آرامش خاطر خودتون رو حفظ بکنید و از حرف زدن و حرکات بیخود خودداری بکنید تا اینکه اجر شما کاسته نشه. رسول خدا صلی الله علیه و آله میفرمایند ما من رجل یتطهر یوم الجمعه کما امر ثم یخرج من بیته حتی یأتی الجمعه و ینصت حتی تقضى صلاة الا کان کفارة لما قبله من الجمعه. رسول خدا صلی الله علیه و آله میفرمایند که هیچ شخصی نیست که روز جمعه خودشو پاک بکنه و طهارت بگیره یا غسل بکنه اونطور که امر شده، سپس از خانه خارج بشه و برای رفتن به نماز جمعه، و وقتی که اومد و ینصت حتی تقضی صلاة و گوش فرا میده به خطبه جمعه تا اینکه نمازش تمام بشه، مگر اینکه چنین شخصی که چنین کاری میکنه کفاره گناهان او میشه از همون جمعه تا جمعه آینده. پس این عمل باعث کفاره گناه انسان میشه وقتی سکوت اختیار بکنه و گوش به خطبه بده. در روایت دیگری ما داریم، حدیث دیگری رسول خدا صلی الله علیه و آله میفرماید اذا قلت لصاحبك والامام يخطب يوم الجمعه انصت فقد لغو. میگه اگر تو به دوستت، به رفیق، به بغل دستید در حالی که امام خطبه میخونه در روز جمعه بهش بگی که گوش بده و
گوش فرا بده ببینم امام چی میگه فقط لغوت، به درستی که کار بیهوده انجام دادی و اجر و ثواب نمازت از دست دادی. پس اینو نگو، حتی وقتی که اون داره حرف میزنه بهش نگو که یعنی این طوریه و نماز تو قبول نیست. همچنین حدیث دیگری ما داریم که رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند که من غسل یوم الجمعه و اغتسل ثم بکر و ابتکر ولم یرکب و دنا من الامام و استمع و انصت ولم یلغو کان له بكل خطوه یخطوها من بیته الى المسجد عمل سنه اجر صیامها و قیامها. ماشاءالله. میگه کسی که روز جمعه غسل بکنه و زود بره به مسجد و پیاده بره و سواره نره و به امام نزدیک بشه و گوش بده به خطبه و کارهای بیهوده انجام نده، کان له بكل خطوه یخطوها من بیته الى المسجد عمل سنه. با هر گامی که بر میداره به سوی از خونش به سوی مسجد، اجر 1 سال عمل سنت اجر صیامها، یعنی ثواب 1 سال روزه و قیام داره انگار. یعنی انگار 1 سال روزه گرفته یا 1 سال قیام کرده، یعنی هم قیام کرده و هم روزه گرفته. پس این اجر اینه که شما روز جمعه زود برید به مسجد، پیاده برید، پاک برید، تمیز برید، با غسل کرده برید و گوش بدید به خطبه. این همه اجر و پاداش نصیبتون میشه. اجر و پاداش 1 سال انگار داری روزه و قیام انجام میدی. این اجرشه. حالا هر کس دیگه نمیخواد اونده با خودشه. چقدر اجر میشه انسان به دست بیاره و نصیبش بشه. الحمدلله این از فضل و کرم الهی است نسبت به امت اسلامی که این گونه اجر و پاداش ها رو در عباداتی که بر ما فرض خداوند قرار داده. این عبادت وظیفه ای من و توست که انجام میدیم. وظیفه و بندگی ما ایجاب میکنه چنین عبادت رو سر بنهیم و انجامش بدیم بدون چون چرا. ولی خداوند این گونه اجرهایی در اون قرار میده برای انجام دهنده اون کار. همچنین از دیگر آداب عبادت روز جمعه یا نماز جمعه اینه که انسان وقتی که داره خوابش میگیره، یعنی کسله و انگار داره خوابش میاد، هی چشماش اینطوری میره انگار خوابش میاد، میگه سنت یا بهتر اینه که از جاش بلند بشه، جاش رو عوض بکنه، بره جای دیگه بشینه تا اینکه این خواب آلودگی از چشمش بره. ابن عمر رضی الله عنهما میگه که از رسول خدا صلی الله علیه و سلم شنیدم که میفرمودند اذا نعس احدكم في مجلس يوم الجمعه فليتحول من مجلس ذلك الى غيره. میگه کسی که نعسان شد یعنی خوابالود شد در مجلس، یعنی مجلس نشسته بود داشت خوابش میبرد در روز جمعه، فليتحول من مجلسه الى غيره، من مجلسی ذلك الى غیره. میگه رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند که چنین شخصی باید بلند بشه از همون جایی که نشسته و بره جای دیگری بشینه. و حکمت این امرم علما گفتن که زیرا حرکت باعث از بین رفتن اون نعاس میشه، اون خواب آلودگی میشه و همچنین احتمال داره که حکمتش از حکمت انتقال پیدا کردن از اون جا به جای دیگر اینه که دیگه اون خواب آلودگی بهش دست نده. و از جایی که نشسته بوده و خوابش میگرفته منتقل بشه جای دیگری که دیگه این غفلت حاصل نشه. از دیگر آداب
روز جمعه خواندن 2 رکعت در خانه هست، خواندن 2 رکعت نماز بعد از نماز جمعه. و این حدی رسول خدا صلی الله علیه و سلم، سنت رسول خدا این گونه بوده که زیرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم بعد از نماز جمعه همیشه 2 رکعت در خانه می‌خواندند. و در روایت دیگر اومده که کان لا یصلی الرکعتین بعد الجمعه ولا الرکعتین بعد المغرب الا فی اهله. رسول خدا صلی الله علیه و سلم همیشه 2 رکعت نماز بعدی جمعه و 2 رکعت نماز سنت بعدی مغرب رو فقط در خانه میخوندند، الا فی اهله، در خانه فقط میخوندند. یعنی همیشه عادتشون این بود که نماز جمعه 2 رکعت سنت بعدیه جمعه و 2 رکعت بعدیه مغرب همیشه در خانه باشه. اما اگر در مسجد نماز خوند 4 رکعت میخونه. زیرا ابن عمر هم چنین کردند و بعد گفتند که کان رسول الله صلی الله علیه و سلم یفعل ذلک. رسول خدا صلی الله علیه و سلم چنین میکردند. و در روایت دیگری اومده که رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند من کان مصلیا بعد الجمعه فلیصلی 4. این کسی که من کان مصلیا بعد الجمعه، کسی که بعد جمعه میخواد نماز بخونه پس 4 رکعت بخونه. 4 رکعت یعنی 2 رکعت میخونه، سلام میده، بلند میشه 2 رکعت دیگه میخونه. همچنین از دیگر آداب روز جمعه جستجو کردن ساعت اجابت هست. انسان دقت کنه که ساعت اجابت کی هست و تا اینکه این وقت رو غنیمت بشمارد برای ذکر و استغفار و دعا و این گونه مسائل. رسول خدا صلی الله علیه و سلم در مورد روز جمعه می‌فرمایند فیه ساعت لا یوافقها مسلم الا فیه ساعت لا یوافقها مسلم و هو قائم یصلی یسأل الله تعالی شیئا الا اعطاه ایاه. بله، اینم فضیلت بسیار عظیمی است که انسان دقت کنه که ساعت اجابت، وقت اجابت دعا کیه. چون در این مورد ما حدیث داریم که یکی از حالتهایی که در اون دعا اجابت میشه وقت عصر هست یا روز جمعه هست. بعضیا میگن که موقعی که امام میره بالای منبر، بعضیا میگن که بعد از نماز عصر جمعه هست. خب هر طور که باشه انسان دقت بکنه در روز جمعه کامل دعا بکنه و باید انسان دقت بکنه، تلاش بکنه که بدون ساعت و وقت اجابت کی هست و به دنبال این عمل باشه و ذکر و استغفار و دعا و اینها انجام بده در این اوقاتی که مشخص شده و گفته شده در روز جمعه. شاید خداوند تبارک و تعالی از روی فضل و احسان و کرمش طوری قرار بده که شما اون وقت رو دریابید، یعنی وقت اجابت رو دریابید. زیرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم در مورد روز جمعه فرمودند فیه ساعت لا یوافقها مسلم و هو قائم یصلی یسأل الله تعالی شیئا الا اعطاه ایاه. میگه در روز جمعه وقتی هست، اینجا میگه فیه ساعت، نه 1 ساعت بگیم، ساعت یعنی وقتی هست که هیچ انسان مسلمانی موافقت نمیکنه یا عملی که انجام میده و یا این نمازی که میخونه
و درخواستی که از خداوند میکنه موافقت نمیشه با اون، یعنی مگر اینکه تو اون وقت باشه، الا اعطاه، یا مگر اینکه خداوند بهش میده. یعنی اگر وقت اجابت دعا با وقت دعا کردن شما موافق بشه و همزمان بشه، خداوند هر خواسته‌ای که شما دارید بهتون عطا میکنه. چون در اون میگه ساعتی هست، وقتی هست که موافق نمیشه با وقتی که اون انسان مسلمان داره دعا میکنه. اگر موافقت حاصل بشه بین اون ساعت و وقت دعا کردن انسان مسلمان در حالی که داره دعا میکنه یا نماز میخونه و از خداوند درخواست چیز میکنه، خداوند حتما بهش عطا میکنه. و بعضیا گفتن که حالا در راجح میگن ساعت اجابت آخرای بعد از عصر جمعه هست، اواخر بعد عصر جمعه هستش. چون حدیث جابر رضی الله عنه میفرمایند که قال رسول الله صلی الله علیه و سلم یوم الجمعه 12 یرید ساعه لا یوجد مسلم یسأل الله عز وجل شیئا الا اعطاه الله عز وجل فالتمسوها آخر ساعة بعد العصر. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند که روز جمعه 12 ساعته و هیچ انسانی مسلمانی نیست که درخواست از خداوند بکنه، چیزی بخواد مگر اینکه خداوند به او عطا میکنه. پس شما فالتمسوها آخر ساعت بعد العصر، به دنبال این وقت باشید در آخرین ساعتهای بعد از عصر. و از انس هم روایت شده که التمسوا الساعة التي ترجى في يوم الجمعة بعد العصر الى غیبوبة الشمس. اون ساعتی که پیامبر صلی الله علیه و آله، اون وقتی که پیامبر صلی الله علیه و آله فرموده اند، میگه شما، و امید است که اون موقع باشه، شما در روز جمعه بعد از عصر تا غروب آفتاب به دنبالش باشید و جستجو کنید. این حدیث رو امام ترمذی روایت کرده و امام البانی هم اون رو تصحیح کرده. پس این عمل بسیار مفید و عمل خوبی است که اجر و پاداش بسیار زیادی هم داره. انشاءالله که خداوند به همه ما توفیق بده که به دنبال چنین اعمالی باشیم که اجر و پاداش های فراوانی داره. تا دیداری دیگر و برنامه دیگر همه شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.